نمیدونید که درست کردن این شیرینی بدون فر و همزن چقدر راحته و چقدر فوق‌العاده است. بافت و طعم بی‌نظیرش. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این شیرینی فوق‌العاده لذیذ رو آماده کنیم. برای حدود 30 عدد شیرینی نیاز داریم به 2 تا دونه سیب بزرگ که من اونها رو با قسمت درشت دستگاه رنده کردم. نصف لیوان شکر رو اضافه میکنم که بسته به ذائقه خودتون میتونید 1-2 قاشق غذاخوری از شکرتون رو کمتر استفاده کنید. برای راحتی دوستانی که میخوان با ترازو اندازه ها رو داشته باشن، داخل کپشن مواد رو هم به گرم مینویسم. 1 قاشق چایخوری پودر دارچین بهش اضافه کردم و روی حرارت ملایم اجازه میدم تا کاملا شکر باز بشه، آب سیب کاملا کشیده بشه و یه حالت چسبنده و مارمالادی پیدا کنه. همونطور که گفتم روی حرارت ملایم اجازه بدید تا یواش یواش رنگش برگرده و آب سیب کشیده بشه و کامل شکر باز بشه. ببینید الان به این مرحله که میرسه باید همچنان هم بزنید تا زمانی که دیگه هیچ آبی داخل ظرف باقی نمونده باشه و موادتون کامل به حالت مربا یا مارمالاد در بیاد. وقتی به این مرحله رسید و این پوره شما آماده شد، میتونید مقداری گردوی خرد شده به دلخواه بهش اضافه کنید و کامل مخلوط کنید و بعد هم بذارید کنار تا سرد بشه. توی این فاصله ما میریم تا موادمون رو آماده کنیم. 1 عدد تخم مرغ رو با نوک قاشق چایخوری وانیل با هم مخلوط میکنیم. 1 لیوان سرخالی پودر قند اضافه میکنیم که شما میتونید میزان پودر قند رو کمی به دلخواه کمتر بریزید. حدوداً 1 تا 2 قاشق غذاخوری از پودر قندتون کم کنید، اشکالی نداره. مواد رو خوب با هم میزنیم تا به صورت یک دست با هم دیگه مخلوط بشن. همونطور که گفتم این شیرینی بدون فر و همزن آماده میشه و مطمئنم که از راحتی کار و از طعم بی‌نظیر این شیرینی لذت میبرید. این شیرینی رو برای شب یلدا هم میتونید به راحتی آماده کنید و از خوردنش کنار عزیزانتون لذت ببرید. کره همدمای محیط یا روغن جامد به میزان 150 گرم به موادتون اضافه کنید و هم بزنید. اگر خواستید با لیوان اندازه گیری کنید، حدود 1 لیوان روغن جامد نیاز داریم. 1 قاشق غذاخوری ماست پرچرب رو بهش اضافه میکنیم. هم میزنیم تا همه موادمون به صورت یک دست با هم دیگه مخلوط بشن. بعد از اون 2 تا 2.5 لیوان آرد رو به همراه 1 قاشق چایخوری سرخالی بیکینگ پودر با هم مخلوط میکنیم. 1 بار از قبل الک کردم و بعد داخل ظرف مجدد الک میکنم و مواد رو هم میزنم. همه آرد رو به یک باره اضافه نکنید، بهتره که آرد کم کم اضافه بشه و هر زمان که خمیرتون کامل جمع شد و یک خمیر لطیفی داشتید کافیه و دیگه نیازی به اضافه کردن آرد نیست. اما ممکنه که بنا به آبخوری آردها برای شما کمی بیشتر آرد استفاده بشه، پس به این نکته هم دقت کنید. پس آرد رو کم کم اضافه میکنیم تا زمانی که خمیرمون یه خمیر منسجم و لطیفی باشه. و نکته دیگه این که خمیر رو زیاد ورز ندید که به روغن بیفته. اگر این اتفاق بیفته شیرینی شما بافت خشکی پیدا میکنه. من خمیر رو بین 2 تا نایلون قرار میدم و یه مقدار خمیرم رو به صورت یک دست باز میکنم. ضخامت خمیر حدوداً 3 میل تا 4 میل باشه کافیه. بعد از اینکه خمیر رو باز کردید با هر نوع کاتری که دوست دارید خمیرتون رو کاتر میزنید. بعد از موادی که آماده کردید روی خمیرتون قرار میدید و شیرینی رو باید ببندید. اضافه های خمیر رو مجدد جمع می کنید و خمیرتون رو دوباره پهن کنید و کاتر بزنید و از موادتون به این شکل استفاده کنید. خب من الان یک مقدار از مغزی خمیر رو روی خمیر قرار میدم و اون لبه دیگر رو خیلی آهسته روی لبه پایینی میارم. حتما از قبل شعله پخش کن رو روی حرارت قرار بدید. اجازه بدید شعله پخش کن کاملا داغ بشه و بعد داخل تابه رو که کاغذ روغنی پهن کردید این شیرینی ها رو قرار بدید.
با دم کنید درب تابه رو ببندید و تابه رو بذارید روی شعله پخش کن و با حرارت نسبتاً ملایم اجازه بدید تا شیرینیتون کاملاً پخته بشه. همین که زیر شیرینی ها تغییر کرد پختش کافیه و میتونید از داخل تابه خارج کنید. فقط اولش یه مقدار نرمه، اجازه بدید سرد بشه و بعد از داخل تابه درش بیارید. اگر خواستید داخل فر آماده کنید که میتونید کاغذ روغنی رو که داخل سینی پهن کردید شیرینی ها رو بچینید. فرتون هم حتما از قبل با دمای 180 درجه خوب گرم کرده باشید و مدت پختش هم بستگی به فر شما داره. حدود 15 تا 20 دقیقه زمان میبره. زیر شیرینیاتون که رنگ انداخت کافیه و میتونید از داخل فر خارج کنید. دوستانی که میخوان این شیرینی رو روی تابه آماده کنن بهتره که حرارتتون مثل حالتی که میخواید برنج رو دم کنید یه مقدار بیشتر باشه و حتما نگاه کنید که زیر شیرینیتون زمانی که طلایی شد از روی حرارت بردارید و اجازه بدید خنک بشه بعد سرو کنید. اگر عاشق این مدل شیرینی ها هستید پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو که لینکش رو با شما به اشتراک گذاشتم از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.